امر میکنه به معروف. کلی وزارت ها در اینجا است. وزارت امور زنان کلی وزارت ها وجود داره یا نداره؟ وزارت ها داره. خب وزارت امر بالمعروف است؟ نهی عن المنکر است؟ یک عالم جنجال بالا شد که الا در پارلمان که یک بخش یک ریاست به نام احتساب داشته باشیم یا نه؟ ما خو یقین دارم که احتساب هم داشته باشیم، اما احتساب نیست. امروز ما وزارت حج و اوقاف داریم، حج و اوقاف. وزارت عدلیه داریم، ستر محکمه داریم. از ما چی دیدیم؟ شرک در اوج خود است، شرابخوری در اوج خود است، بیدینی در اوج خود است. کدامش؟ چی کنترل شده؟ حالا وزارت مواد مخدر، لیکن برو در زیر پل سوخته وزارت مواد مخدر باره خبر کن. باز آخر چی میکنن؟ آخر لوحه را میکشه، آدم ریشتا را چی میکنن؟ پودری معرفی میکنن، توهین ریش هم میکنن. و نهوا عن المنکر ولله عاقبت الامور. خاص در اختیار الله متعال است. الله مؤمنا را میگه مؤمنا شما حرکت بکنی، وسایلی که در دست داری را استعمال بکنی، استفاده بکنی. این همی پروگرام 4 نکته ای را که بعد از این الله براتون قدرت داد ای را عملی بسازی. انجام کار در اختیار کیست؟ الله متعال است. تمام امور انجامش پیش الله در اختیار الله متعال است. و یکذبوک، اگر نسبت دروغ به تو میکنه پیغمبر علیه السلام، فقط کذبت قبلهم قوم نوح، تسلی برای پیغمبر علیه السلام است. سرنوشت اقوام گذشته را پیش میکنه در اینجا به خاطر درس عبرت برای ما و شما. امتهایی که نظام الله را نپذیرفته، دعوت انبیا علیهم السلام نادیده گرفته، به باد هوا گرفته، سرنوشت و عاقبتشان در کجا رسیده؟ چرا که کل عاقبت ها در اختیار الله متعال است. پس عاقبت ها که در اختیار الله است. کسی که رای الله را، تعلیمات الله را نپیموده، توقع نداشته باشه از انجام خوب بلکه از انجام خراب. ما مردم زمانی که در مورد تحقق نظام الله، عدالت و شریعت نیستیم، در آوردن دموکراسی سعی و تلاش داریم، هیچ وقت ما توقع امن امان نداشته باشی، قطعا نداشته باشی. اگر از این نظام تو توقع امن نداری، قرآن تکذیب میکنی، قرآن دروغگوی ثابت میکنی، نعوذ بالله. قطعا نداشته باش. و یکذبوک، اگر نسبت دروغ به تو میکنه، غم نکه پیغمبر علیه السلام. چرا؟ فقد کذبت قبلهم، یقینا نسبت دروغ شده بود پیش از یا قوم نوح، از قوم نوح علیه السلام، و عاد و ثمود، و عادیا و ثمودیان نسبت دروغ کرده بود به انبیای خود. و قوم ابراهیم علیه السلام هم نسبت دروغ کرده بود. و قوم لوط علیه السلام. و اصحاب مدین، صاحبای مدین قوم شعیب علیه السلام. و کذب موسی، نسبت دروغ به موسی علیه السلام شده بود. چه چل شد دیگه؟ چه معامله شد؟ فاملیت للکافرین، مهلت دادم برای کفار تا که خواب دمی سرکشیشان، دینمی نعوذ بالله مخالفتشان خواب دوج خود رسید، کشوفششان برابر بود. همیشه رای مخالفت و عناد در پیش گرفته بود. پیغمبرها را استهزا، توهین، تحقیر میکرد. امروز مسلمان ها تحقیر نمیشه؟ تحقیر میشه. ثم خستم، باز گرفتم همی قوما را ناگهانی یک مرتبه. فکیف کان نکیر، چه قسم بود عقوبت ما، عذاب ما، و عذابی که ناشنا بود، کسی ندیده بود، همونطور سرشان آمد. چطور شد؟ رنگشان گم شد، دیگر نام و نشانشان باقی نماند. تو هم پیغمبر علیه السلام مشرکین مکه روزی فرا برسه که کشوفش و هیاهوی از یا جمع و جوشی از یا این مسخره و استهزای از یا بالای اسلام، بالای مسلمانای فقیر و حقیر، این گپا نباشه. الله مطور کرد در جنگ بدر بعد از دو فتح مکه. فکأی من قریت، بسیار از قریه ها هلکناها، هلاک کردیم ساکنین قریه ها را. و هی ظالمتون، در حالی که ساکنینشان مشرک بود. فهی خاویتون، همو قریه ها این حالی افتاده است، حالا عروشها با بامایشان، باما افتاده، اول باما افتاده بعد از دیوالا بیرون شده. و بیر معطلت، چاهایی که معطل کرده شده، بیکار مانده، کسی از آب نکشیده دمو دیار. و قصر مشید، بسیار قصرهایی که گچ کرده شده بود لیکن آلی نام و نشان باقی نمانده. در او زمان خوب پخته کاری شده بود لیکن قومایشان الله هلاک کرد، همه چیزا همونطور باقی ماند. افلم یسیروا فی الارض،
الله مؤمنا را، بندگان خدا نمیگذاره. به انواع متنوعی را بیدار میکنه، گاهی میبره ما و شما را از گوش ما، از دست ما میبره در سر اونم ویرانه ها، مخروبه های قومای سابقه، کافر قلاها ما را میگردانه که ببینی یک وقت اینجا بادی بود، قوما بود، لیکن حالی نام نشان باقی نمانده. او مردمی بود که تکذیب کرده بودن بی علیهم السلام. او گاهی ما را میگیر از دست ما، عجایبات قدرت خدا در گوشه گوشه جهان نشان میده، طرفی بحر، طرفی بر، طرفی قوما، کلشه. معلوم شد سیاحت، سیر و سفر بسیار مهم است، به شرطی که به یک هدف درست انجام داده شود. هدف چی باشه؟ درس گرفتن، عبرت گرفتن، با چشم بدن دیده نشود، تمامی نظاره ها و منظره ها را با چشم قلب دیده شود، با چشم قلب. افلم یسیروا، آیا یا سیر و سفر نکردن، نبرآمدن، سیاحت نکردن فی الارض، در روی زمین. چه رقم سیاحت؟ مثل آلی که مردم میره در قرغه و در چی کجا؟ در سالنگ، در گرمی، اون نبو رقم سیر و سفر. کدام رقم سیر و سفر؟ سیر و سفری که دین گریزی باشه، عیش پرستی باشه، خواهش پرستی باشه، اینطوری سیر و سفر نه. فتکون لهم قلوب، که باشه به این طور مردمی که سیر و سفر داره، قلوب، دلهایی که یعقلون بها، که تعقل بکنه، تفکر بکنه بها، توسط اینمی قلبا. محل تعقل قلب است، قلب تفکر میکنه. اعصاب ذرایع و آلات است، ذرایع اخبار است، راپورا را جمع کرده رایسته در قلب میاره، راپورا را جمع میکنه. برای از یا قلبای باشه یعقلون بها، یکی تفکر بکنه توسطی قلبا. در کجا؟ در می حالات زمین ها را ببینه، ویرانه ها را ببینه، کوه ها را ببینه، دریاها را ببینه، درخت ها را ببینه، منظره ها را ببینه. نظام عجیب و غریب الله متعال تعامل بکنه که همونطور نشده، اتفاقی نیست، ناگهانی نیست، پشت سر از یک هستی بزرگ که او در تمام اراده مشیت خود مستقل است، کسی هم را از او مزاحم نیست. حی است، قیوم است، بگوی قادر است، علیم است، بصیر است، عزیز است، هر ارادش نافذ شده نیست. صفتا را برش ثابت میکنی خود به خود، وجدانت برای تو قناعت میده. او آذان یسمعون بها، یا برای از یا گوشا باشه، یکی بشنون بها توسط گوشا. الله متعال برای ما اشاره میکنه. و چی چیز اشاره میکنه؟ راه فهم و راه حقیقت دریابی دو چیز است. یا از درونت جوش پیدا کنی، خود جوش باشی، تلاش کنی که من حقیقت پیدا میکنم. یاران ما که به اسلام عقیده داره میره، نظام خود گرفتیم. اسلام چی را میگه؟ اسلام همی گپایی که دو ملا در دو مسجد متضاد گپ میزنه، یکیش در یک منبر یک چیز میگه، دیگهش در دیگه منبر دیگه چیز میگه. اسلام همی هر دو رأی متناقض است، یا اسلام یک چیزی ثابت و پابرجا که هیچ تناقض دو نیست. این را میگه فکر خودجوش. خودجوشی بسیار کم مردم الله برش نصیب کرده. خودجوش یا است که لااقل گوش شنوا داشته باشی. مردمایی که واقعیت ها را بیان میکنه یک کمی گوشی تا برش بگی چی میگه، خیر است. برای یک روز برو مختلف جاها را گوش بگی چی میگه. مسجد ها را بگرد، یک جمعه همراه یک مولوی صاحب، جمعه دیگر همراه مولوی صاحب دیگر، جمعه دیگر همراه مولوی صاحب دیگر، تقریرها کلش ثبت کو یا قطع خود نوت کو، سخنهایشانه بعد از زوبیه دخانه چالان کالی گپا را بشنو که از کجا گپ میزنه. این ملا صاحب چی گپ میزنه، از کجا، او مقصدش چی است از گپ زدن. این ملا صاحب، این ملا صاحب، این ملا صاحب، گپا را مقایسه کن، موازنه کن که حقیقت در دست بیاری، واقعیت بالکل تو آشنا شوی. این را بالکل انسان میتونه. لااقل گوش شنوا را پیدا کن. فانها لا تعمل ابصار، یقینا قصه طور است، لا تعمل کر نمی باشه الابصار، این چشما خو بلق بلق میبینه، کتا کتا است. ولكن تعمل قلوب، لیکن دلها کور میشه. دلها معلوم شد یک دو قسم بینایی است. یکی بینایی چشمی ظاهری است، این خو بسیار مردم داره، لیکن معتبر بینایی قلب است. قلب بینا داشته باشی، حقیقت جو. و حقیقت چیست؟ بگوی حقیقت پسند باشی، پشت حقیقت بگردی، تحقیق کننده باشی، تقلید کننده نباشی.
تحقیق کننده باش، تحقیق بکن این گپا چقدر وزن داره، حقیقت داره نداره. بس اوقات یک آدم چشم نداره حافظ صاحب است، 30 سپاره قرآن کریم بلکه معنا و مفهوم قرآن کریم اما کمل یاد داره، ترجمه قرآن شروع میکنه چشم نمیبینه. از 1000 چشم داره کده چیسته؟ بالاتر است. و همینطور کسا را دیدم، کسایی که در پاکستان زندگی کرده در مردان، کالوخان میگه یک جای، حافظ جی کالوخان چشمش کور، زمانی که ترجمه قرآن کریم هم میکرد تو میگی شیخ پنجپیر دوم است. فهمیدی؟ ابن باز رحمه الله چشمش کور بود، ابن باز مفتی اعظمی کی عربستان سعودی، اما این چشم کور بود، چشم قلب بینا بود. مهم است که چشم قلب بینا باشه. حالی هم در این ترجمه قرآن کریم ما بسیار مردم خواهرها و برادرها حاضر میشه، لیکن بهره‌ورداری را کی میکنه؟ کسایی که تنها چشم ظاهرش باز است، نه که قلبش باز است. هر سخنی قرآن که میشنوه دیگم چی میشه؟ شگوفا میشه، دیگم گسترش پیدا میکنه، وسعت پیدا میکنه، قلبش دیگم حرص داره، دیگم چی داره؟ در صدد عزیز که زیادتر شوه، زیادتر گفته شوه. هر وقت که دینمی مرتبه رسیدی بفهمی که از قرآن فایده میگیری. اگر نه که از اول قاشی ترش نشسته استی، وی مولوی صاحب نامی وابی را گرفت، عبدالوهاب را گرفت، حالی دیگه خواهر را بگو، برادر را بگو، من دیگه در این درسا نمیم نامی عبدالوهاب را گرفت. خوب عبدالوهاب چی کرده؟ پدری تا کشته بابی تا کشته، کدام چی کرده؟ خو عجیب است. ما گفتم که بصیرت قلبی بکار است. بله اگر ما به این خاطری را گفتیم که ما را مردم وابی میگم، من بار بار میگم والا کتابش تعریف میکنه. تو را بالله قسم برات میدم، برو در بخش توحید یک کتابی پیدا بکو که نظیر و هم مثل کتاب محمد ابن عبدالوهاب باشه که تشریح کرده باشه توحیده. خلاص انصاف پیش خودت. بعد از او باز محمد ابن عبدالوهاب میشناسی. ما شما را دعوت به پرستش محمد ابن عبدالوهاب نمیکنیم. امول لکه ننگین یا نسبت غلطی که در مورد این طور شخص عالم میشه، مسئولیت ماست که ما دفاع بکنیم. هر عالمه که حق پرست باشه و مردم معرفی کنیم، این مسئولیت ما و شماست. دفاع از یک عالم دفاع از دین است. چرا او عالمه به خاطر شخصش دشمنی مردم قطعش نمیکنه، نه پلوان کسی را خورده و نه برادر کسی را کشته. دشمنی تو به اعتبار دین است. از او خاطر ما دفاع به اعتبار دین است پیش میکنم، از او خاطر. وگرنه خودم محمد ابن عبدالوهاب یک عالم، ما یک عالم، کتاب الله و سنت رسول الله را پیروی میکرد، ما پیروی میکنیم. ما تقلید از او را نمیکنیم. شده میتونه بسیار در مسائل ما قطع از او چی باشیم؟ مخالف باشیم. لیکن برای فراگیری و بهرهگیری این بصیرت قلبی مهم است. التي ولكن تعمل قلوب التي، لیکن کور است امو قلبایی که فی الصدور در سینه ها وجود داره. او قلب که کور شوه باز دیگه مجلس حاضر شوی، یک دفعه 10 دفعه در ترجمه بیایی زور امام زاری تراوی. و یستعجلونک بالعذاب، است تو بجلتی طلب میکنه عذاب. ای پیغمبر علیه السلام این مردم ها اینقدر نعوذ بالله بی حیا بی شرم شده، جرأتشان بالا شده. چرا؟ به خاطر که وقتی تکذیب کردن دعوت انبیاء علیهم السلام زود عذاب سرش نآمد، حالی به خاطر ریشخندی گپا را میزنه نعوذ بالله. ولا یخلف الله وعده، الله میگه و پیغمبر خود از تو طلب جلتی میکنه، به شتاب طلب میکنه بالعذاب عذابه. تو برشان بگوی هی شما این گپا را به جلتی طلب نبکنه. چرا؟ عذاب به جلتی او کسی میاره، او کسی زود جلتی به عذاب میکنه که او چیسته؟ خوف یا زیره داره که فرصت از دستم میره اگرم یالی عذاب نبیارم. عذاب اگر نبیارم فرصت از دستم میره. الله متعال قادر مطلق است، هر لحظه و زمانی که بخواه عذاب بارایتان آورده میتانه. لیکن شما بدبختان نمیفهمی. الله مهلت براتان داده به خاطر که یک کمی تفکر بکنی، بازجویی بکنی حالاتتان، تعلیمات پیغمبر یک کمی ارزیابی بکنی، تحقیق بکنی.
توسط قلبایتان تحقیق بکنه که تو باشه می پیغمبر ما را دعوت میده، برنامه از این چی رقم است؟ برنامه از این سالم است یا ناسالم؟ ما را طرفی خوبی کش کده میره یا طرفی بدی؟ کدام رقم است؟ والا مردم خود تبلیغات زیاد میکنه، ایره صابی و شاعر و ساحر میگه، حالی امروز هم برات چی میگه؟ وهابی میگه. بیا که یک چند برنامهش تعقیب کنم بعد از او بازار چی شد. ولا یخلف الله وعده، هرگز الله مخالفت از وعده خود نمیکنه. عذاب خامخا آوردنی است، لیکن نظر بر اوفیت خود، رحیمیت خود، مهلت برای بندگان خود میده تا که حجت تمام شود. در روز قیامت نگویه که یا الله یک فرصتی تعاملم بر من دادی، لااقل یک کمی سنجش میکردم، پیش کسی میرفتم سوال میکردم، بعد از خودم تحقیق میکردم. الله میگه دادم تا. و این یوما عند ربک، چند ترجمه اینجا میشه. چرا اینقدر عجله میکنی؟ یقینا کاری الله متعال مثل مخلوق واره نیست که اگر یک کار ضرورت به 1000 سال داشته باشه 1000 سال برای کاری الله طور نیست. کاری 1000 سال را در یک روز، در یک سکند، در یک رب زدن چشم انجام میده. آوردنی عذاب الله متعال یک رب زدن چیست؟ یک کن فیکون موجود میشه. و بدبخت کافر تو چرا عجله داری؟ و این یوما، یقینا یک روز، عند ربک، به نزد پروردگارت، که 1000 سنه به مثل چیست؟ طوالت و درازی 1000 سال است. مما از سالایی که تعدون شما شمار میکنه. یک روز به نزد الله تان برابری چی؟ بگوی 1000 ساله، 1000 سال است. یعنی کاری 1000 سال به نزد الله متعال به مثل چی است؟ بلکه از این که چی است؟ کم. یک ترجمه. دوم ترجمه، چرا تلوار میکنه به طلب عذاب دنیا؟ این دنیا که چند روز سرطان تیر شده، اینطور فکر میکنه که خیلی مهلت است. روزی قیامت که میآید یک روزیش برابری 1000 سال است. چقدر است؟ 1000 سال است. دو عذاب تو تابی مقاومت داری؟ از کجا کردی این مقاومت که یک درو عذاب زود طلب کرده رایستی؟ اگر این عذاب یک روزه سرت باشه روزی دنیا، ایره تو توان نداری، مقاومت نداری. روزی قیامت خو 1000 سال است. عذاب 1000 ساله را تو مقاومت داری؟ پس احمق می باشه، خیلی دیوانه که همچه عذاب طلب میکنه. الله متعال میگه چرا اینطور میکنی؟ دیگه و این یوما، سوم ترجمه، یقینا یک روز عند ربک، به نزد پروردگارت، که 1000 سنه به مثل 1000 سال است. در درازی و سختیش، مما تعدون، مطابق شمار شما نکنید، دنبال عذاب نگردی که عذاب شما طلب میکنید. چرا؟ به خاطری که یک روز در اونجا برابر 1000 سال شما است. اگر الله عذاب سر شما بیاره اینقدر دور و دراز شود که باز نفستان کشیده شما، ما میگیم تباه و برباد شوی. و که من قریه، بسیار از اهل قریه املیت لها، مهلت داده بودیم برش، و هی ظالمتون، در حالی که او مشرک بود، کارای شرک انجام میداد. ثم خستها، بعد از او گرفتم ناگهان. و الی المصیر، خاص به سوی ما بازگشت است. شما درس بگیری قومای سابقه را. چرا اینقدر جرأت میکنی که الان عذاب چرا نمیاری؟ قومای سابقه ناگهانی در 1 ساعت عذاب آمد، کلگی از بین رفت. نه فرصت توبه و نه فرصت تأمل و تفکر. شما شکر بکشی که براتون فرصت داده شده، هم از توبه و هم از تأمل و چیست؟ تفکر است که بسنجه. قل بگوی پیامبر علیه السلام، یا ایها الناس، مردم، تمامی بشریت، انما انا لکم نذیر مبین، یقینا ما برای شما بیم دهنده هستم به کمال دلسوزی و شفقت. مبین، آشکارا. گپی ما گپی نیست که در بین لفافه گفته شود. گپی است که بالکل واضح اعلان کردم که او مردم این بتا عاجز است، هیچ چیزی کرده نمیتونه. این بت پرستی مکمل، نعوذ بالله، در دنبال خود عذابی قوی داره. شما باید توحید الله را بپذیری. صفت پیغمبر همی بود، نظیری بود به کمال دلسوزی از عذاب و خطرهایی که در دم روی قومایش بود، از او بیم میداد. عالم هم که میایه اول قومای خدا از امو گناهایی که یادش مبتلاست که سبا روز دامنگیری از یا میشه عذاب الله، از او بعد بترسانه. لیکن به کمال دلسوزی و شفقت، بسیار شفقت بکنه. چرا نظیر او بیم دهنده را میگه که دلسوز است. پدری که
ای بچه خدا که قریبی آتش شده، قریب بفته در آتش، ناگهان وی میگه میگیرش، قلبی بچه را خو بیخی دعوا میپرانه، لیکن از روی چی بود؟ ترس شفقت بود. شفقت بکنه. دیگه وقتی که ترس میدی بیان میکنی، برش بیانی واضح بکو، گپ در لفافه نگو. او بیچارگک سرش خلاص نمیشه، واضح برش بگو.